نیا گل نرگس، جهان که جای تو نیست. 200 ترانه به لب، یکی برای تو نیست. نیا گل نرگس که در زلال دلی 1000 آینه نقش و یکی ز خال تو نیست. نیا گل نرگس به آسمان سوگند، قسم به نام و نهادت ولی برای تو نیست. نیا گل نرگس به جان تشنه عشق، دعای ظهور است ولی برای تو نیست. بیا گل نرگس اگر چه بد کردی، ولی تمام نظرها به لطف وجود شماست. بیا گل نرگس تو را به خاک بقی، که قلب و روح جهانی به جستجوی شماست. بیا گل نرگس، بیا به دعوت یاس که دست به پهلو نشسته به انتظار شماست. بیا گل نرگس ز رنجمان تو بکاه، 1000 همت و کاوه فدای راه شما.